به روح اعتقاد داری؟ به جلسات احضار روح چی؟ آیا شده تا حالا به این فکر بیفتی که روح یکی از عزیزان از دست رفته خودت رو احضار کنی یا بری بابتش پول خرج کنی تا یکی دیگه این کارو برات انجام بده؟ امروز خیلی یهویی تصمیم گرفتم که این ویدیو رو ضبط کنم. دلیلش هم این بود که تو این چند وقت که ما این کانال یوتیوب رو راه اندازی کردیم، یه سری از افراد هستن که میان پیام میدن و میگن که ما با روح مثلا فلانی که تازه از دست رفته بود تونستیم ارتباط برقرار کنیم. آیا ما هم میتونیم به عنوان تجربه گر بیایم و با شما مصاحبه داشته باشیم؟ و یا اینکه افرادی بودن که اومدن از ما پرسیدن آیا کسی رو میشناسی که احضار روح بلد باشه؟ باید همین اولش بهتون بگم که خب همچین چیزی نمیتونه حقیقت داشته باشه. من چند تا دلیل میخوام توی این ویدیو براتون بیارم. زمانی که انسان به مرگ قطعی میرسه و از کالبد خودش خارج میشه، بعد از گذار به یک سمت دیگه میره. حالا یا با هادی خودش میره یا اینکه خیلی اتفاقی خودش رو در اون سمت میبینه. من این رو دیدم. خیلی از تجربه گر آمدن گفتن که ما یک مسیری رو طی کردیم، یه سری آمدن گفتن که ما یک تونلی رو طی کردیم، یه سری آمدن گفتن که نه ما سرمون رو برگردونیم اون سمت بودیم و اصلا نیازی نبود که ما مسیری رو طی تاریخ کنیم. حالا زمانی که مرگ قطعی اتفاق میفته، یعنی قطعا طرف مرده دیگه، در این دنیا حاضر نیستش، به یک جای دیگه میره. اونجا کجاست؟ اون جایی که ما بهش میگیم اون دنیا. میخوام خیلی واضح صحبت کنم، یعنی خیلی میخوام عامیانه و کوچه بازاری صحبت کنم. حالا آیا از اون سمت یا همون اون دنیا میتونه برگرده به سمت ما؟ باید بگم که نه، همچین چیزی اتفاق نمیفته. یعنی بر اساس یک سری قوانین همچین چیزی امکانش نیست و روح یا همون بدن مثالی نمیتونه به این سمت برگرده مگر در شرایط خاص. مثلا با خواستن یک سری افراد که در درگاه الهی مقرب هستن یا افراد خاصی هستن. هر کسی نمیتونه اینها رو احضار کنه. حالا سوال اینجاست، وقتی ما توی جلسات احضار روح شرکت میکنیم، اینا چی هستن که میان حضور پیدا میکنن؟ یا مثلا داخل این فیلم ها رو اگر دیده باشید یه بادی میاد مثلا میزنه شمع رو خاموش میکنه، اتاق رو تاریک میکنن، یه سری مردا رو میخونن و حالا مثلا فضا حالا یه خورده ترسناک هم معمولا مجسم میشه. اینا چی هن؟ وقتی میان چجوری در قالب شخص حلول میکنن و حتی صدای اون به اصطلاح مدیوم رو تغییر میدن؟ و اونا چی هستن؟ چجوری هستن از گذشته ما اطلاع دارن؟ من فقط مادرم میدونست همچین اتفاقی واسم افتاده، من فقط مثلا رفیقم میدونست که همچین اتفاقی واسم افتاده. چجوری اون شخص که هیچ ربطی به زندگی من نداره تونسته این اتفاقات رو ازشون سر در بیاره؟ حتما روح بوده دیگه، حتما روح مثلا فلانی بوده که توش حلول پیدا کرده و یعنی نه اون هیچ نسبتی با من نداره و نمیتونست از واقعیات زندگی من خبر داشته باشه. و به این صورت بین افراد جا افتاده که جلسات احضار روح وجود داره و ما میتونیم روح عزیزان خودمون رو احضار کنیم. حالا میخوایم میخورده موشکافانه تر به این قضیه بپردازیم که آیا این قضیه حقیقت داره یا حقیقت نداره. همونطور که قبلا اشاره کردم، وقتی ما وارد این مراسمات میشیم، یعنی مراسمات احضار روح، قبل از اینکه روح رو احضار کنن یه سری کارها انجام میدن. انگار مراسم و یک سری آیین‌ها و مسلک‌هایی هستش که اینا انجام میدن که شبیه آیین‌های باستانیه. شمی میسوزونن، یک چیزی رو حالا دود میدن یه بو برنگی داشته باشه و مثلا یه سری کارهای این چنینی انجام میدن. ببینید خب روح انسان نیاز به این اتفاقات نداره، اصلا نیاز نیستش که برای صحبت یا ارتباط گرفتن با کسی که درگذشته همچین کارهایی انجام بدیم. میخوام یه خورده بیشتر بهش فکر کنید. موجودات غیر ارگانیک غذاشون چیه؟ اون بارها شنیدیم که میگن اون شیاطین یا همون به اصطلاح اجنه از
بو خوششون میاد، بو غذاشونه، چون از انرژی هستن، از استشمام کردن لذت میبرن و تغذیه میکنن. ما توی جلسات احضار روح میبینیم که دقیقا همین اتفاق میفته، یعنی یه چیزی رو دود میدن. و حالا یه ذره بیشتر بهش فکر کنیم، چجوری از گذشته ما خبر دارن، از یک اتفاقی که افتاده و فقط ما از اون اطلاع داریم و اون شخصی که درگذشته چجوری تو اون جلسه احضار روح مدیوم یا همون کسی که روح احضار کرده از اینا خبر میده. حالا یا با حلول مثلا روح به جسم خودش خبر میده، یا اینکه نه به عنوان یک سوم شخص، انگار مثلا با یکی داره صحبت میکنه و اون داره بهش خبر میده و با ما شروع میکنه صحبت کردن. مثلا میگه فلانی میگه که روح مثلا فلانی میگه که شما از این کار خوشت میومد، شما این کار رو انجام بدی. خب چجوری اتفاق میفته؟ باید بگم که باز هم باید رجوع کنیم به همون اجنه، همون شیاطین، چون اینها از جنس انرژی هستن، به راحتی میتونن سفر کنن و سرعتشون بسیار زیاده، از همدیگه میتونن اطلاعات بگیرن، خبر بگیرن و از این کارم لذت میبرن. جاسوسی کردن در حقیقت لذت میبرن، این نص صحیح قرآنه. و حالا داخل جلسات احضار روح اینها در حقیقت اطلاعات آشکاره براشون، اینها دیدن، میدونن یا یکی براشون خبر آورده و به راحتی اینجوری اعتماد شما رو جلب میکنن. یعنی از گذشته شما که براشون کاری نداشته خبر میدن و به این صورت میان اعتماد شما رو به راحتی جلب میکنن و حالا شروع میکنن از آینده مثلا برای شما خبر آوردن و خبر دادن. آینده هم خب کی دیده؟ ما اصلا از آینده خودمون اصلا خبر نداریم و نمیدونیم که چه اتفاقاتی قرار بیفته. میتونیم حدس هایی بزنیم در رابطه با آینده خودمون. خب شخصی که داره به شدت برای کنکور میخونه قطعاً آیندهش دانشگاه دیگه، حالا یه اتفاقی هم امکان داره بیفته وسطش دانشگاه نره، ولی خب اون چیزی که قدر مسلمه، اون کسی که داره به شدت برای کنکور میخونه، حالا یا هم با همون کنکور وارد دانشگاه میشه یا اینکه بدون کنکور خلاصی یه جوری خودش رو داخل دانشگاه قرار میده. اینا هم به همین صورت میان از اطلاعات ما استفاده میکنن. خب حالا سوال اینجاست که میشه اصلا روح رو احضار کرد؟ ارواح آیا از حال ما خبر دارن یا نه؟ باید بگم که خیلی هاشون خبر دارن، خیلی هاشون هم بیخبرن نسبت به اتفاقاتی که در این سمت داره میفته. بر اساس اعمالی که انجام دادن و پاداش و جزایی که دارن میگیرن، خب بعضیاشون این اجازه رو دارن که حضور پیدا کنن. معمولا میگن پنجشنبه و جمعه ها بین خانواده خودشون میتونن حضور پیدا کنن، ولی خب این برای همه صدق نمیکنه. من عرض کردم بر اساس پاداش و جزا این اجازه بهشون داده میشه. آیا کسی هست بتونه اونا رو احضار کنه؟ بله، ما بزرگانی رو داریم که میتونن این کار رو انجام بدن، ولی خب اون عزیزانی که من عرض میکنم خدمت شما، شاید از هر 1,000,000 نفر 1 نفر بتونه این کار رو انجام بده. اون هم باید انقدر پیش خدا عزیز باشه که بتونه این کار رو انجام بده. هر کسی نمیتونه این کار رو انجام بده و قطعا اون کسی هم که بخواد این کار رو انجام بده برای این کار از شما پول نمیگیره. پس این رو هم در نظر داشته باشید. یکی از راه و روشایی که میشه با این افراد مقابله کرد و شناختشون اینه که ببینید آیا پول میگیرن از شما یا نه. آیا همه احضار کننده های روح شیادن؟ نه. شاید طرف نمیدونه که این اتفاق داره براش میفته، فکر میکنه داره یه کار درست انجام میده و میخواد ازش حالا یه کسب درآمدی هم بکنه، نمیدونه که با چی سر و کار داره، فکر میکنه واقعا داره ارواح رو احضار میکنه، ولی خب باید بگم که این کار درست نیست و اشتباهه. خب من برای عزیزی که از دست دادم باید چی کار انجام بدم؟ من دلم براش تنگ شده، میخوام این ارتباطه رو بگیرم. خب ببینید، اگر واقعا دلتون براش تنگ شده و دوست دارید یه کار خوب براش انجام بدید، به نظرم حالا اونهایی که مسلمون هستن میتونن با فاتحه خوندن، یا اونهایی که حالا به آیین و مسالک دیگه هستن بهشون پیشنهاد میکنم با طلب آمرزش از خداوند
بهشون این شانس رو بدید که در اون سمت گذران بهتری داشته باشن. به هر حال اونها هم در اون سمت بیکار نیستن، یا در حال دیدن پاداش کارهای خوب خودشونن، یا دارن جزای کارهای بد خودشون رو میبینن. و بهترین کار و بهترین کمک از طرف ما اینه که بیایم و با انجام کارهای خوب به نفع اونها رو تقویت کنیم و به این صورت به خودمون آرامش بدیم. بهتونم پیشنهاد میکنم حتما توی کانال تلگرامی ما عضو بشید، چون اونجا یک سری اخبار و مطالب قرار میدیم که به هر حال نمیشه داخل یوتیوب اونها رو قرار داد. و اگر دوست دارید از ما حمایت مالی داشته باشید، میتونید از طریق این شماره کارت در کنار ما باشید. دیدن این دوتا پلیلیست رو هم از دست ندید و تا انتشار یک ویدیوی دیگه. خدا نگهدار.